درود بر همه شما رفیقای من، امیدوارم حالتون عالی باشه، پر انرژی باشید و خوش اومدید به قسمت هشتم از بخش رایز یا همون مای کریر بازی کشتی 2022. تقریبا 10 روز پیش قسمت قبلی رو براتون آپلود کردم و الان نوبت میرسه به قسمت بعد خیلیاتون تو کامنت ها ازم پرسیده بودید که پرورسلر چجوریه که تو الان قهرمان یونایتد استیتسی ولی قهرمان کمربند اصلی کمپانی هم بودید. بله به این شکل که من اینجا نشونتون بدم. از توی بخش استوری پروگرس میتونید ببینید الان نشون میده که ماندی نایت را یا همون شو را حدود 21 استوری داشته که ما 10 تاش رو از اون موقع تا به حال کامل کردیم. حدود 11 استوری دیگه از راه وجود داره. بعد اگه دکمه آر بی یا همون R1 رو فشار بدید میتونید بیاید اینور و قهرمان ها رو ببینید. الان همونطور که دارید ببینید قهرمان کمربند WWE پرورسلر، قهرمان کمربند یونایتد استیتس هم خودشه و رومن رینز قهرمان کمربند یونیورسال که احتمالاً متعلق به اسمکدان. بله خودش هم پشت سر سوپر استارها رو دقت کنید بک‌گراندشون رنگ همون برندیه که توش حضور دارن. پرورسلر که توی راه قرمز، رومن و بیگی که توی اسمکدان آبی هم، فین بالر و آقای دیمین پریست هم احتمالاً مال NXT هستن. حالا دیمین پریست رو نوشته NXT نورث امریکن، حالا احتمالاً اونم مال NXT. باز هر دو مال NXT هستن که میتونیم احتمالاً همه کمربندها رو بعداً به دست بیاریم. واه پرورسلر به عنوان قهرمان تمام کمربندها. آره دیگه مای بریم و ادامه بریم ببینیم تو فضای مجازی چه خبره. اول لازم بریم تو سوشال مدیا. خب بریم تو بخش استوریز. از این بخش استوری خاصی نیست، توی بخش دی ام و اینجا کلی استوری داریم. بریم ببینیم ریمستریو چی میگه. شنیدم که میخواید درباره یه موضوعی با هم صحبت کنیم. چه موضوعیه؟ یعنی به نظر میاد ما خواستیم باهاش صحبت کنیم، یادم نمیاد ما خواستیم باشیم با ریمستریو صحبت کنیم، از خودش در میاره. میگه من طرفدار خیلی هایپی از WCW بودم برخلاف ECW. به نظر میاد که تو فکر داره که با ریمستریو یه متحد شیم و یک شو رو دوباره ریونیون کنیم، یعنی یه بار دیگه اون شو رو درستش کنیم. کلا منظورش اینه که دوباره اگه میشه یه چیزی تو مایه‌های WCW درست کنیم. الان میفهمیم چه خبره دقیقاً. میگه که این ایده خیلی وقت پیش من بهش رسیده بودم ولی به درد نمیخوره. ریمستریو قبلا به این ایده رسیده بوده. میگه که فکر میکنم خیلی زود میتونه این اتفاق بیفته. به نظر میاد که دوباره میخوایم بریم و WCW رو به وجود بیاریم، بریم ببینیم چه خبره، دیل کنیم با ریمستریو، قبول کنیم کارش رو. وان نایت نیترو. بله داریم میریم سراغ ماندی نایت نیتروهای WCW. خب آرزوی موفقیت میکنه و نام استوری هم وان نایت نیترو هستش، یعنی حداقل برای یه شب بذارید WCW رو برگردونیم. بریم ببینیم چه خبره. به نظر استوری جالبی میاد. خب ببینیم میتونیم چیزی رو ارتقا بدیم. بله از اینجا باید بتونیم ارتقا بدیم. ببینم یه چیزی که این اوورالمون از 90 بیاره بالاتر بهشون بدیمش. خب حله. بریم ببینیم خانم مندی روز چه حرفی برای گفتن داره. Hey, did you get my text? میگه که پرورسلر داره بهش میگه که پیاممو دریافت کردی؟ I did, and the voicemails and the DMs. I was almost expecting a handwritten letter to show up in the mail. میگه بله دریافت کردم. میاد یه پیام صوتی هم براش فرستاد. میگه حداقل انتظار داشتم یه نوشته چیزی باشه. Look, I heard you already have Rey Mysterio on board and obviously he can still go. But what about the other former WCW guys who aren't really active anymore? میگه خب درسته تو ریمستریو رو داری. اگه قرار WCW رو برای یک شب هم که شده برگردونیم به بقیه اعضای WCW هم غالبا نیاز داری، ولی فقط ریمستریو الان فعاله. باید بری بقیه اعضاشون رو بیاری و اونا هم باشن توی شو. تازه خیلی هاشون هم دیگه مسابقه نمیدن. کلا منظور خانم مندی روز این بود. بریم ببینیم چی میگه. So what if I bring in another former WCW star and have a match against them on Raw to prove to you this can work? اوه بازم یه کار خیالی دیگه میخوایم انجام بدیم. بریم تمام اعضای WCW رو جمع کنیم، بیاریم تو شو را یه مسابقه بدیم و ازشون هم پیروز شیم. Okay, fine. I'll be میگه خب خیلی هم عالی. اگه راست میگی برو کارا رو انجام بده. No more texts, DMs or letters. Deal? دیگه هم بهم پیام نده اگه نقشات شکست خورد. میگه خب من بهت قول میدم که ناامید نخواهی شد. بریم ببینیم چه خبره. خب رفتیم شو ماندی نایت را. کسی هست مسابقه بده با همون؟ شاید با خود ریمستریو قرار مسابقه بدیم. مشخص میشه الان. بله اینجاست پرورسلر.
پرورسلر آماده است. ببینیم حریفش چه کسی خواهد بود در شوی را. احتمالاً ری مستریو، کسی جز ری مستریو نمی‌دونه. ایکس پاک. حالا ایکس پاک اینجاست. خاتم ورود سابق WCW. خب بیا تو این آقای ایکس پاک، بیا که حریف بسیار سرسختی داری. نه قویه، نما دست کمش گرفت. اما اول کار اسلینگ بلید رو ریورس کرد. الان هم یه کمبو واقعا کامل رو رومن انجام داد. اینجوری زد به پرورسلر کاور هم میکنه. فرض کنید ما با همچین فنی کارمون تموم شه. ما دست کم بگیریم. تا الان که هیچ کاری نتونستیم مقابل آقای ایکس پاک انجام بدیم. زود باش پرورسلر، من بلند شو، بیارش پایین، بیارش پایین، بگیر بیارش. آها و اینم از این. آقای ایکس پاک موقعی که پرورسلر تو اینجا نمیتونی بری رو تاپ رو، میگه الکیه. اینم سوینگ نک بریکر زیبا از پرورسلر. بلند شو مرد، بلند شو، بلند شو. یه اسپرینگ بورد در انتظار توست. یک اسپرینگ بورد زیبا. بگیر که اومد. اوه دراپیچ رو ریورس کرد. اینم یکی دیگه از همون مستر آف ریورسالاست. بادی اسلام بکنم میخواد بره لگ دراپ، اونم انجام داد آقای ایکس پاک. از این اینم از این. بریم برای آرکیو مشتی و جانانه و بله عجب کاتری از پرو رسلر. یک کامبو بک بریکری رو هم روش انجام دادیم. بریم برای اسپرینگ بورد دیگه. سپلش زیبایی، اصلا فینیکس سپلش بود. از سطح اکسپلش دیگه گذشته بود. این پرورسلر یه نوع سوپلکس انجام داد. و بریم برای آمریکا. نه ایکس پاک انصافا قوی بوده، خوب تونسته مقاومت کنه و باز هم داره میره برای لگ دراپ. دراپ کیک. باز هم کاور از آقای ایکس پاک. خیلی داره کاور میکنه ولی نه پرورسلر اینا در مقابلش چیزی نیست. اوه تنه هم میندازه به پرورسلر. این دیگه خطرناک بود براتون آقای ایکس پاک. نه دیگه نباید این همه ما رو دست کم میگرفتیم. این باشه سوپر کیک برای پدگری به یاد تریپل ایچ، یکی از یاران گروه جنریشن ایکس. بید میدونم دیگه کیک اوت کنه و پایان کار ایکس پاک رو شکست میده. باه رسله ادامه بده من پشتتم. مرسی بانک. میگه خب چی میگی خانم مندی روز؟ آخر میتونیم یه شب به جای ماندی نایت نیترو داشته باشیم؟ چقدر را و نیترو اینا قاطی شدن با هم دیگه. میگه من هنوز نگرانم ولی با توجه به چیزی که الان دیدیم اشکال نداره، برو کارتو انجام بده، بهت اجازه رو میدم. خب داره میگه راجایه که پسران بزرگی بازی میکنن. میگه خب هر موقع تونستی یه تعداد دیگه از سوپرستارهای همین WCW رو پیدا کنی و همه رو دور هم جمع کنی، اون موقع بیا و توی راه اعلامش کن. توی راه هفته بعد بیا اینو اعلام کن. خب ما هم تاییدش میکنیم و بریم ادامه استوری جالبی هست. بازگرداندن WCW. اوه خیلیشون اینجان. اینا رو کامل براتون زیر میز میکنیم. You've heard about a huge announcement I'd be making tonight, and now the time has finally come. You might be able to guess what it is based on the men who are gathered in this ring and those giant steel letters. But let's make it official. In the very near future, there's going to be a special one-night tribute show to the men and women of World Championship Wrestling. And it's going to be called WCW One Night Nitro. That's right. Raw is now where the big boys play. I just want to say, it's truly an honor to be a part of helping put all of this together. And I can't wait to pay tribute to the legends in this ring and many more who influenced my career. Now,
With that being said, I'd like to... AJ استایلز اینجاست. این چرخ رو گفتن داره The Phenomenal One و اون لوگوی WCW رو هم بیرون گذاشتن. Sorry to crash the big party, but I just wanted to say I'd love to be a part of this reunion show too. Apparently you forgot I spent a few months in WCW before it went out of business. No slight intended. I was actually planning on reaching out to you. Just wanted to make sure we save room on the card for some of the more well-known WCW stars. Well-known, huh? I mean well-known in WCW, not in general. Like you said, you were only there for a few months. But I'm sure we can work this out. Let's talk more later, all right? Yeah, sounds good. I'll let you get back to it. As you can see, this show is so big that everyone wants to be a part of it. Now stay tuned to the WCW hotline. Just kidding. Stay tuned to social media for more information on WCW One Night Nitro. We never thought we'd see this moment. WCW will return for one night only. اوه AJ استایلز اینجاست. حمله کرد به پرورسلر. مرزم اصلا با این قضیه موافق نیست که یک شب ماندی نایت را تبدیل به ماندی نایت نیترو شه. و حالا هم میره سراغ ری مستریو. پرتاب کرد رو بیرون از رینگ. Setting up for the Styles clash. Styles flashy. This was supposed to be a moment to celebrate the legends of WCW, but AJ Styles did everything in his power to ruin that. Just pathetic in my opinion. This seems to be about more than just being excluded from the event. There's something else going on here. اللوگوی WCW رو هم و یک کیک انداخت AJ استایلز. همه رو درو کرد. میگه از اونجا که AJ استایلز به تعدادی از سوپر استارهای WCW حمله کرد، یه تعدادشون مجروح شدن، یه تعدادشون هم خیلی شدید مجروح شدن. بنابراین مندیروس تصمیم گرفته که اون وان نایت نیترو رو کنسل کنه. بله AJ استایلز رو چالش کردیم برای یک مسابقه. و AJ استایلز گفته که هفته بعد توی را بهت پاسخ میدم که چالنجت رو پذیرفتم یا نه. بریم ببینیم پاسخ میده بهمون یا خیر. حالا از توی بک استیج داره پاسخ میده. Why AJ? Why did you take out the WCW legends? Why did you ruin One Night Nitro? Well, here's the answer. At first I was slightly offended I wasn't considered for the show. After all, like I said, I was an actual wrestler there. Unlike the superfan wannabe putting it all together, who never stepped foot in a WCW ring. More on him in a second. But then the more I thought about it, I didn't want to be a part of bringing back and honoring the egotistical, greedy dinosaurs who sleptwalk through their matches just to collect a fat paycheck, putting the company out of business, and nearly killing my career before it ever got started. In fact, it was so bad down there, when they first offered me a contract, I turned it down and took a job delivering water because it paid more. Because all these so-called legends were flying around in private jets with their guaranteed contracts, wrestling 4 times a year, and there was no money left to pay guys who actually wanted to be there. Ultimately, I ended up going to WCW for 3 months, and it was way worse than I thought it would be. Every decision from the top guys was made to hold back the younger, more talented wrestlers like me. Finally, it all caught up to them, and the company folded. I had to go back to the Indies and work my butt off to make it to where I am today. But I'm the exception. Most of the younger WCW guys from that era, like my old tag team partner, they never made it.
So that's how I remember WCW. Not as this company that beat WWE for a short time, or part of this over-glorified golden era of wrestling, but a sinking ship that almost took down AJ Styles with it. So that's why I did what I did. I shut down the embarrassing tribute show before it ever happened, and I'd do it again 500 times. So let's circle back to the guy who started all this. You were just a fan when all that with WCW went down. You had no idea what really happened. But in my eyes, that almost makes you worse than the so-called legends you put on a pedestal. You're supposedly a WWE superstar now, so act like it. This isn't your time to play fantasy WCW. It's embarrassing. So you want to talk about destroying me for what I did? Remember, WCW already tried that, and they failed. So I'm going to do a favor for every man and woman in that locker room who has any actual respect for what we do, and destroy you. خب چالنجمون هم به نظر میاد قبول کرد آقای ایجی استایلز. پرورسلر مقابل ایجی استایلز به نظر مسابقه جالبی میاد. جالب آقای مارک، دریم مچه. بریم ببینیم میتونیم در فنامنال وان رو هم شکست بدیم یا نه. این دیگه حریف خیلی محسوب میشه. بریم تو کارش. و اینجا مسابقه شروع میشه. من لباسمون هم شبیه خود ایجی استایلز هست و استیپولیشن میگه که به ایجی استایلز ضربه بزنید. احتمالاً تو مسابقه کاتسین میبینیم. تو مسابقه قراره که کاتسین ببینیم. باشه آقای ایجی استایلز نباید نقشه های ما رو خراب میکردی و اعضای WCW رو مصدومشون میکردی. مش پیرمرد بودن دیگه، چیکارشون داشتی؟ من این هم نک بریکر زیبا، هدیه پرورسلر تقدیم به شما. بیاید اینجا. حالا این دراپیک رو هم رولینگ دراپیک جانانه از پرورسلر. اینجا باشید. ضربه‌مش اوراخوی خارج از رینگ و بریم برای سویساید دایو. به به، سویساید دایو زیبا از پرورسلر. و همین هم اشتباهش هست، سلینگ بلید میخوره از پرورسلر. حالا نوبت ایجی که بالاخره ریورس میکنه. جابریکر از ایجی استایلز. د فنامنال وان بالاخره مونوتوم رو به دست گیره. و نه خیلی سریع ازش پس گرفتیم. نه نگرفتیم. حالا پس گرفتیم. برای سوپلکس زیبا. نه خیلی راحت میکرد. ببینیم اگه شرط رو کامل انجام بدیم چی میشه. خب شرط انجام شد. خب فقط کافیه یه دور ایجی استایلز رو گراب کنیم ببینیم چه اتفاقی میفته. خب رفتیم تو کاتسین. به نظر میاد ما میخوایم استایلز کلش بزنیم. ببینیم فین بالر اینجاست. به نظر میاد کمپانی از قبل میدونسته که ایجی و فین بالر قرار در آینده تیم شن. تو همونطور که میدونید تقریبا الان ایجی و فین خیلی با هم خوبن تو واقعیت. و ایجی استایلز اینجاست. کوین نش میاد. کوین نش میاد سراغش. و حالا شدیم 2-1 مقابل ایجی استایلز. اوه کوین نش خیانت میکنه. کوین نش خیانت کرد. و یک بار دیگه استایلز کلش مشتی به پرورسلر از ایجی استایلز و قطعا پایان کار. استوری لاین خیلی خوبیه. استوری لاین مانند نیترو و فین بالر هم اینجاست. ایجی استایلز پیوسته. این هم آقای کوین نش. This is bad news for WWE. Oh, I agree. Nothing good can come from this. پرورسلر رو نابود کردن. خب ایجی استایلز از کار آقای کوین نش تشکر کرده. میگه
خواهش میکنم، ولی به نظر نمیاد که زیادم به کمک من نیاز داشتی. منظورش اینه که ایجی استایلز خودش به راحتی میتونست پرورسلر رو شکست بده. منم با کویناش تا حدودی موافقم. بفرما مارکم آسی شده از دست ما. خب ما هم که یعنی آقای پرورسلر هم گفته که قرار تاوان این کاراتون رو پس بدید و فیلم بلر مسخره کرده و گفته خیلی ترسیدیم. میگه خب تصمیمتو بگیر میخوای با کدوم یکی از اینا تیم شی مقابل اون تیم فیلم بلر و ایجی استایلز و احتمالاً کویناش. خب قطعاً با آقای گولدبرگ تیم خواهیم شد. ببینیم میادش یا نه. خب گولدبرگ هم اینجاست. گولدبرگ و پرورسلر مقابل ایجی استایلز یا کویناش. بله کویناش قراره کنار ایجی استایلز باشه. احتمال داره فیلم بلر هم تو مسابقه به هر حال دخالتش رو انجام بده. تگ تیم خواهد فکر کنم کویناش قراره تیم ایجی استایلز باشه، ولی نه، آقای فیلم بلر قراره هم تیمی ایجی استایلز باشه. تیمی ما گولدبرگ مسابقه رو حتما باید ببریم، حالا به هر شکلی که هست میریم که پیروز شیم. خب بیاید اینجا آقای ایجی استایلز، بیاید اینجا. بک بریکر نوش جان شما باشه فعلا. یه کمبو جانانه هم انجام بدیم به ایجی استایلز. خیلی هم عالی. بریم برای تحقیر کردن ایجی استایلز جلوی این آقای کویناش. بگیریم مشتو، اینم دراپ کیک. بلند شو آقای ایجی استایلز، بلند شو که پرورسلر باهات کارها داره. بگی که اومد. بله چه ضربه زیبایی. سپایرال تیپ زیبا. البته یه نوع از اسپایرال تیپ بود. برگردیم به درون رینگ. قدرت گولدبرگ بود و پرورسلر کجا؟ اصلا قابل قیاس نیستن این دو نفر. گولدبرگ کیلومتر فاست، پرورسلر توانمندتر هست. ببینیم خواهد چیکار کنه. یه رولینگ نک بریکر، اونم از روی تاپ رو بزنید بره تچ کنه با فیلم بلر. هر دو رو نابود میکنه گولدبرگ. اوه بلر رفته بود تو کمبو، ولی نه جلوشو گرفتیم. بلند شو آقای بلر. و میلیتری پرس زیبا از گولدبرگ. میلیتری پرس جانانه اینو از گولدبرگ شاهد بودیم. اینم شولدر تک. بالاخره شولدر تک اونم تونستیم بزنیم. ریورس از فیلم بلر. دراپ کیک به زانوی گولدبرگ. قوی عمل میکنه با استراتژی. حالا نه نوبتی هم که باشه نوبت آقای بیل گولدبرگ هست که کنترل مسابقه رو در دست داشته باشه. چه سوپر کیکی بر از سر ایجی استایلز پرید. بریم فول نلسون اسلام سنگین از گولدبرگ. فوق‌العاده عمل کرده تو این مسابقه. بیاید اینجا مستر فنامنال وان. دیگه حرفی برای گفتن دیگه رسما نمونده با شما. نه حالا هم ریورس از آقای ایجی استایلز. برخوردی که صورت گرفت. سوپر کیک باز هم سنگین از بیل. گولدبرگ یک بار دیگه. دراپ کیک از گولدبرگ. ایجی استایلز دیگه ناهی واسش نمونده. بریم برای اسپیر. ریورس. باز هم ریورس از ایجی استایلز. اسپیر رو ریورسشن رو خود جکمر رو داریم. اگه اسپیر رو ریورسش کرد ولی جکمر رو داریم و فیلم بلر میاد توی رینگ که کاملا تازه نفس هم هست. بریم برای تک با پرورسلر رو بردیم تو. بکنم حریف بهتری برای فیلم بلر باشه. آرم درک میزنه. تیم قوی هستن ایجی استایلز و فیلم بلر، ولی نه به پرورسلر و گولدبرگ به هر حال نمیرسن. پرتاب میکنیم بلر رو. پاپ میکنه پرورسلر آقای فیلم بلر رو. نه بار دیگه اجازه نمیدیم اتفاقی بیفته. اسلینگ بلید از پرورسلر. نمیذارم تک کنه بعد از این همه
درگیری که با هم داشتیم بهتره که کار خود فیلم بله رو تمامش کنیم. که سوپلکس زیباست پرورسلر. نه شما دور بخور. وقتش یه ایراناگی از پرورسلر نوش جان کنید آقای فیلم بله. بریم برای سیوچن میوزیک. سیگنیچر جانا پرورسلر تقدیم به آقای فیلم بالر. ایجی استایلز رو می‌خواستیم مرخص کنیم، مرخصمون کرد. ولی نه، به هر حال ایجی استایلز باید مرخص شه. بریم برای کاور ببینیم. یه خورده دیر شد ولی فکر کنم کارش تمام باشه. و نه باز هم کیک اوت. باز هم کیک اوت. مشکلی نیست. کلیمور رو داریم. برو کلیمور. باز هم ریورس کرد. تقریبا این روش کلیمور رو نمیشد ریورس کرد. بذار بلند شه. ایجی استایلز اینجاست. ترک با ایجی استایلز مشکلی نیست. و کلیمور رو به ایجی میزنیم. ببینیم شمشیر جنگی ایرانی پایان کار ایجی استایلز هست یا نه. بعید میدونم. کیک اوت. بریم برای تک با گلدبرگ. فینیشر داره. میتونیم از فینیشر گلدبرگ هم استفاده کنیم برای ایجی استایلز. فیلم بلر هم که فعلا نیستش. از جک همر. اگر فیلم بلر مزاحم نشه کار تمامه. جک همر سنگین از گلدبرگ که فیلم بلر میاد و نمیذار مسابقه به پایان برسه. از دست این کشتیگیرای محلی مثلا فول نلسون اسلم سنگین از بیل گلدبرگ. ببینم اگه ساب میشن بزنیم کار ایجی استایلز تمام میشه. باز هم نه، آقای فیلم بلر میاد و دخالت میکنه. وقتی سراغ پرورسلر بذارید بگیریم بزنیمش. پرورسلر میزنیم. بیا برو خونتون آقای فیلم بلر. بریم برای یه رول ایجی استایلز رو کافه گیر کنیم. ببینیم شاید کارش تمام شده. چیکار میکنید داور داشت میدوید و تمام. با یه رول کار رو تمام کردیم. و پیروز شما گلدبرگ و پرورسلر. باه چه تک تیم خوبی. گلدبرگ و پرورسلر. سعی کنید همیشه با هم تیم باشید. والا مارک داره درست میگه. تک تیم خیلی خوبی میشیم. میگه که من ریمتمو میخوام دریافت کردم. من ریمتم رو پرورسلر میگه که من ریمتمو دریافت کردم ولی بیا تا یکم چیزها رو جذاب‌تر و جالب‌تر کنیم. میگه ایجی استایلز تو همیشه تو کل کریرت با تیم ها تونستی به موفقیت برسی. د کلاب، د او سی و حالا هم این آقای ان دبلیو فکر کنم منظورش به کوین نش هست. میگه که ایجی استایلز در پاسخ میگه که الان نکته‌ای که میخوای بگی چیه؟ کاملا هم مخالف هستم با حرفایی که میزنی. منظورش اینه که کلا هر چیزی که تو کریرش به دست آورده تلاش خودش بوده. میگه بذار ببینیم میتونیم آخر یه مسابقه رو خود تنهایی که شده پیروز شی یا نه. بیا یه مسابقه استیل کیج بدیم و کسی تو مسابقه دخالت نکنه. پرورسلر و ایجی استایلز رو به مسابقه استیل کیج دعوت کرد. و فیلم بلر هم که مود خودکشی میکنه و میگه مسابقه نده باش، ارزشش نداره. و کوین نش هم میگه که کاملا با فیلم بلر موافقم، ارزشش نداره. این آدم داره حسودی میکنه و به درد نمیخوره که بری و باش مسابقه بدی. بله ما هم یه تیکه خیلی خوب به ایجی استایلز انداختیم. میگه همونطور که داری میبینی ایجی تمام یارات یعنی فیلم بلر و آقای کوین نش و اینا چون میدونن قراره به بازی دارن ازت حفاظت میکنن که مقابل ما قرار نگیری. بله ایجی استایلز میگه که قبول دارم حرفاتونو پسرا. درسته که مثلا حالا پرورسلر ارزشش نداره که البته دروغ میگه، خیلی هم ارزشش داره به هر حال، ولی ایجی استایلز چالش رو قبول کرد و میگه بذارید تا این مسابقه رو بدون دخالت پیروز شدن. بریم ایجی استایلز رو توی مسابقه استیل کیج مچ شکست بدیم. به نظر میاد که آفیشال هم شد. و بله اینجاست. و مسابقه رو هم میتونیم ببازیم، میتونیم ببریم. یعنی از این مسابقه هاست که اگه ببریم یه استوری لاین پشتشه و اگه ببازیم احتمالاً یه استوری لاین دیگه پشتش خواهد بود یا شاید هم کلا چه ببریم چه ببازیم یه اتفاق بعد از این مسابقه بیفته. حالا مشخص میشه. ولی خب گفته که تلاش کن که مسابقه رو ببری. سعی میکنیم ببریم. بعد فکر نمیکنم تسلیم شه. تسلیم هم نمیشه. مسابقه استیل کیج مچ هست. یعنی میتونیم
با پین ساب میشن ببریم و یا میتونیم با فرار از این قفسه پیروز شیم. کمبو جالب دیگه از پرورسلر. بلنش آقای جی استایلز، بلنش که رولینگ دراپ کیک در انتظار شماست. بگی که اومد، بگی که اومد. زیبا، جادار، مطمئن. رولینگ دراپ کیک های پرورسلر میتونی تو هر فروشگاهی که خواستی پیدا کنی آقای جی استایلز. این هم سوینگ نک بریکر. هیچ کاری نتونست مقابلمون انجام بده و نظام الان داره انجام میده. بالاخره تونست یه کارهای مقابلمون انجام بده. فکر کنم میخواد برین باستر بزنه و بله، برین باستر از ای جی استایلز. و همون محدودی، کار محدودی بود که انجامش داد. بریم برای یه یوروناگی جانانه. بگی که اومد. نشون که این حرکت جانانه منتظر شماست. چه کیکی میزنه پرورسلر. یه بار دیگه بگی که اومد. که از بهترین فنون ماست. جی استایلز رو زیر ضربات یوروناگی و کیک و مشت و با اقسام حرکات قرار داریم. فهمین از کجا خورده، همش داره میخوره از پرورسلر. بریم برای پایان دادن به کارش. سیوچه میوزیک در انتظار توست مرد. بگی که اومد. بریم برای پدگری. این میتونه پایان کارش باشه. این هم پدگری از پرورسلر. بکنم دیه شد. کیک اوت خواهد کرد. نه، کیک اوت هم کار نبود. پایان کار. جی استایلز رو بردیم. و بله، اسطوره هم به پایان رسید. احساس میکنم حسابی روش رو کم کردی. آره دیگه آقای مارک. همینی که دیدیم. جی استایلز رو در یک مسابقه استیل گیت مچ شکست دادیم. وان نایت نیت رو هم استوریش به پایان رسید. استوری خیلی جالبی بود. خب دوستان، این بود از قسمت هشتم از بخش رایز یا همون کریر بازی کشتی 2022 که امیدوارم ازش لذت برده باشید و تونسته شما رو سلبیان کنه. ما رو خوب باشید. دم همین شما گرم و تا درودی دیگر. بدرود.